بسم الله الرحمن الرحیم. و من وصیته صلی الله علیه و آله لعلی علیه السلام: یا علی، اربع اسرع شیء عقوبة. زود عقوبت اون دامنگیر انسان خواهد شد. این 4 چیز: رجل احسنت الیه فکافأک بالاحسان اساءة. سزای نیکی بدیست. زود دامنگیر چنین کسی می شود گناه این کاری که انجام میده. و رجل لا تبغی علیه و هو یبغی علیک. کسی است که شما با او دشمنی نمی کنید، او با شما دشمنی میکنه. خب یه وقت انسان 2 نفر با هم بدن، خب زدی ضربتی نوش کن، اینجوریه. اما یه وقت هست نه، شما با او هیچ کاری ندارید، او با شما هی دشمنی میکنه. اینم زود دامنگیر خواهد شد. و رجل عاقدته علی امر. او رو به یک کاری وادار کردی، یک مأموریتی را، مسئولیتی را به عهده او گذاشتی، حالا یا شخصی یا عمومی فرقی نمیکنه. فمن امرک الوفاء له و من امره الغدر بک. تو دائما شأنت این است که در این قراردادی که با او گذاشتی به او وفا کنی. او دائما شأنش این است که در این قرارداد به تو غدر کنه. اینم زود دامن طرف رو خواهد گرفت. و رجل تصله رحمه و یقطعها. کسی تو با او صله رحم میکنی، او قطع رحم میکنه.